Hello, dear friends. Welcome again. This is Faizullah Musleh, and today we'll talk about kinds of noun in English language. So before to go through the lesson, if you are new here, don't forget to subscribe this channel for more English lessons. Thank you. Kinds of nouns. Kinds of nouns. Ya anwaye ismha. There are 9 kinds of noun. That means we have 9 kinds of nouns. Anwayshan ya anha chagastan nunawa ism hasin. Dar inglisi nunawa as dehaze kind ya nawa nunawa ism wujud dar. Wa they are ke majman nar nushta karde minja. They are anha hastan. Proper noun isme khas as. Common noun isme am. Material noun isme mada. Concrete noun isme zat. و abstract noun اسم معنا، countable noun اسم قابل یک شمارش که دانه دانه شمرده میشه و non-countable noun اسم غیر قابل شمارش، collective noun اسم جمعی و compound noun اسم ترکیبی که تمام اینها را دانه دانه میخوانیم. حالا امروز فقط 5 تاش میخوانیم چون ویدیو زیاد طویل نشه. The first one is proper noun. What's a proper noun? It is the name of a proper person, thing, and place. For example, or the person like Ahmad. It's a proper noun for anyone. Or like Ali. هر کسی نام خودش برش اسم خاص است. یا مثلا کرزی. یک اسم خاص برای هر کس هست. و پلیس که هست مکان ها. این نام های مکان های خاص. مثلا کابل. کابل یک مکان خاص است. افغانستان. یا مثلا پاکستان. لندن. نام های مکان های خاص. و ثینگ. مثلا هولی قرآن. چیزی خاص است. این رقم هر چیزی که خاص باشه و خاص ساخته شده باشه او را برش proper name استفاده میشه یا اسم خاص. چگونه یا خاص میشن؟ چون اینا چیزهای هستن که اگر مثلا احمد خونام چندین نفر است ولی کیفیتی که داره، شکل، اخلاق و هر چیزی که هست یا طرز برخوردی هر چیزش که هست او متفاوت است، از هر کسی متفاوت است. به خاطر چی میگن؟ خاص، یعنی خاص است از هر کس. کابل همچنان، اگر نام جاهای دیگه هم باشه ولی قسمی که کابل هست از ما هیچ دیگه جای رقم نمیتونه باشه با این مردم، با این رقم حالا و همین رقم دیگه. Thanks. Common noun یا اسم عام چی هست؟ It is the name or it's a noun that is given to commonly to a person, place or thing like. For example, for common person or people like teacher. Whoever comes in front of a board and tells something to you in order you learn, he can be a teacher. Or a student. Student. It also can be a common noun. Whoever studies something or goes to school, or for example academies or wherever they go for learning something, they are student. یعنی شاگرد. این هم چی هست؟ یک اسم عام است که برش خاص عام داده میشه. و پلیس مکان های عام، مثلا سکول یا مکتب یک مکان عام است. هر جایی را که مثلا بسازیم که چند نفر بیان اونجا درس بخوانن، معلومات کارها اشخاص دیگه باشه، اونجا مکتب گفته میشه. همین رقم کورس یا جاهای دیگه مسجد. صحیح است؟ اینی موضوعات جاهای places یا مکانهای عام میگن. و چیزهایی که عام هستن مثلا مارکر. مارکر چی از هر نویش که باشه وقتی بر روی تخته ازش استفاده کنیم یا کار بگیریم اونمو چی هست؟ یک اسم عام از برش مارکر میگن. یا مثلا تخته اگر چوبی باشه یا آهنی باشه فلزی از او استفاده شد به خاطر درست دادن نمو چی هست؟ اسم عام هست برش. و به ادامیشن material noun.
material noun کی هستی؟ It's the name of substance from which or out of which other things are made. یعنی اسم یک ماده یا چیزی است که از او دیگه چیزا ساخته میشه. خودش اسم یک چیز است، از این چیز یا از این اسم میتونه دیگه چیزا بسازه. مثلا wood هست. Wood چوب میگه. خب از چوب خیلی چیزها ساخته میشه. چوکی، میز، تخته، هر چیزی که هست از این ساخته میشه. پس این نامه اولش ای است و از این میتونه دیگه چیزا هم بسازه. و دیگه از این میگه مثلا پلاستیک. پلاستیک هم میتونیم خیلی چیزهای دیگه بسازیم. و یا مثلا استیل یا آیرون از آهن میشه بسیار چیزها. یا مثلا کتن، پنبه. کتن از پنبه یا تخته میتونیم بسیار چیزها رو بسازیم. همین نامهای چیزهایی که از اینا میشه دیگه چیز ساخت. و بعد از او concrete noun است، اسم ذات. ای اسم ذاتی هر چیزی که باشه، یعنی چیزی هست که name that has physical appearance or name of the things which they have a physical appearance، یعنی شکل ظاهری داشته باشه، قابل لمس باشه، قابل دید باشه و از اوقات قابل خوردن و بسیاری موضوعات. مثلا اپل. اسم اپل یا concrete nounش هست که هم میتونید لمس کنی، هم ببینی، هم بخوری، هم ببویی. زیاد توانایی ها داره، ولی مهمترش همی است که فیزیکال اپیرنس یا شکل ظاهری داشته باشه. فیزیکال اپیرنس از امپورتنت، لایک اپل، لایک بورد، اور لایک پن، مارکر، اند ایتسترا. اوکی، اند دی لاست ون از ابستراکت ناون، اسم معنا. یه چیز معنوی هست. Name that doesn't have physical appearance or name of substance or things that they do not have physical appearance. یعنی چیزهایی که وجود ظاهری یا شکل ظاهری ندارن. But they can be felt. اما یا feelable هستن. Felt. They can be felt. میتونن که احساس شون. مثل مثلا اینجا بنویسم. Knowledge. Knowledge، علم. ایچی هست اسم معنا هست، یک چیز معنوی هست. حالا علم کسی میتونی بگیری یا دست بزنی؟ نمیتونی. یک چیزی هست که شکل ظاهری، وجود ظاهری نداره، ولی احساس میشه. یک کسی گپ های درست نمیزنه یا در مورد یک چیز معلومات میفهمی که میفهمه. یا مثلا happiness، خوشحالی. خوشحالی هم یک چیز هست، اسم معناست، یک شکل معنوی است. ظاهرا نمیتونی خوشحالی را دست بزنی که بر خود بگیری یا زر جایی کش کنی. خوشحالی یک چیز با معنا هست. یا مثلا حیا، مودستی. و یا مثلا هانستی، صداقت. و یا مثلا بیوتی. اینا که هستن کلیزیا اسم هایی هستن که شکل ظاهری ندارن و معنوی هستن. خب این موضوع تا اینجا خلاص شد. و چند موضوع دیگه که countable noun، non-countable noun، collective و compound noun که این موضوع هم خیلی مهم موضوعات هستن، اینا را هم در ویدیوی بعدی میخوانیم دیگه. فعلا وقت خوش داشته باشین. اگر سوال مشکل دارین یا هر سوالی که باشه در پایان در بخش کامنت میتونین بپرسین، ما اونجا سوالتان جواب خواهد دادم. Have a nice time. Have a good day. Bye-bye.